سلام خدمت دوستان نهایت عزیز و گرامی، خوش آمدید با کانال آموزشی یوتیوب جاغوری تکنولوژی. دوستان عزیز، در ادامه ویدیوهای قبلی ما و شما امروز میریم طریقه بوتیبل نمودن USB فلش به خاطر اینستالیشن ویندوز کار میکنیم. در صورتی که ما و شما دوستا در یک موقعیت قرار بگیریم که هیچ نوع سافتوری در اختیار ما قرار نداشته باشه و ما مجبور باشیم که یک کامپیوتر اینستالیشن کنیم، ما و شما باید چیکار کنیم که از طریق خود همین کامپیوتر فلش خود بوتیبل کنیم و اینستالیشن خود انجام بدیم. دوستان عزیز، بعضی سافتورها ما و شما داریم موجود است که بعدا انشالله توسط این سافتورها ما و شما کار کنیم که آلترایزو است و ویندوز 2 USB است و بعض سافتورهای دیگه، زیاد سافتورها هستن که توسط از ما میتونیم که بوتیبل کنیم فلش. اما امروز توسط CMD ما و شما چی نوع میتونیم چی رقمی میتونیم که فلش خود بوتیبل کنیم. دوستان عزیز، در ادامه ویدیو با ما همراه باشین، میریم قدم به قدم کار میکنیم انشالله. دوستان عزیز، وقتی که شما فلش انداختین و USB فلش تان باید که لااقل 16 GB باشه. 16 GB باشه که تا شما ویندوز رو بوتیبل کنید. 8 GB هم میشه. خب بعضی مشکلات بعضی ویندوز هایی که فایل آیزویی که ما شما داریم یا CD هایی که در اختیار ما هست و بعضی هایش که حجم از خیلی بالاه، از 8 GB بالا میره، اما خوبتر از 16 GB الا بالاتر از 32 GB باشه خوب است. دوستان عزیز، ما شما فلش انداختیم، فلش خالی باشد چون فرمت میشه و ما شما انشالله کار میکنیم. دوستان عزیز، میریم به خاطر از این کار در سرچ ویندوز نوشته کنین CMD را دبل کلیک کنین، این تو یک صفحه باز میشه برای شما. در اینجا دوستان عزیز شما اولین کاری که میکنین نوشته میکنین که diskpart کلیک کنین، یک یوزر اکاونت کنترل مسیج برای شما میاد که این را شما یس میگین. وقتی که یس بگین سعی کنین یک پنل یا یک دریچه دیگه واز میشه که او ران از ادمنستریتر است. در این صورت ما شما دیسکپارت ما واز شده، میریم دیسکپارت نوشته میکنیم که لیست دیسک، یعنی دیسک هایی که ما داریم لیست کن. سعی که دوستان عزیز یکی دیسک صفر داریم که شما ای دیسک هیچ وقت انتخاب نکنین چون هارد دیسک خود کامپیوتر شما. دیسک بعدی که میبینین خود صفر است، این حجم نداره. و دیسک آخری را که میبینین دیسک 2 یعنی 14 GB که بر ما شما نشان دادیم در اینجا. یک دفعه در مای کامپیوتر بریم، سعی کنین 14 GB یعنی USB ما که ما شما اینجا بر ما شما نشان میده دیسک 2 14 GB. اینجا دوستان عزیز نوشته میکنین، بعد از اینکه لیست دیسک نوشته کردین ما شما میخوایم که دیسک سلیکت کنیم، نوشته میکنیم که سلیکت دیسک 2، انتر میزنیم. اینجا بر شما مسیج میده که دیسک 2 is now selected disk، اینال دیسک 2 ما انتخاب شده. در این صورت ما شما میریم بقیه کامنت هایش انجام میدیم. سلیکت دیسک 2 را که نوشته کردیم میگیم کلین یعنی امی هر چیزی که داخل از این سیر بر ما پاک آماده بوتیبل کنیم. خب بعد از اینکه نوشته کردیم کلین، نوشته میکنیم که create partition primary، انتر میزنیم. This part succeeded in creating the specific partition بندی کرد. بعد از این select partition 1 میگیم پارتیشن یک بر ما انتخاب کن، انتر میزنیم. partition 1 is now the selected partition. بعد از اینکه پارتیشن یک ما رو انتخاب کرد نوشته میکنیم که فرمت fs یعنی فایل سیستم مساوی با ntfs quick، نوعیتش میگیم ntfs بگی و بر ما خیلی سریع یعنی زود بر ما فرمتش کن، انتر. به قسمت بر ما شما نشان میده 0% است تا که 100% شود. This part successfully formatted the volume. در اینجا دوستان عزیز اینال بر ما فرمت کرد و اساین میکنیم، assign later
هر چیزی که شما مثلا میگیم زی diskpart successfully assigned the drive later or mount point. در این صورت دوستای یک گوتو پلین بر ما شما اینجا نشان میده که USB درایوی نام درایو لیتر ما زی. این از اینجا کلوز میکنین و میاین diskpart تان هم اگزیت میکنین و از اینجا میگذارین. دوستای عزیز ببینین که فعلا USB ما آماده است که در این صورت در حال ما میتونیم که همون فایل آیزوی خود داخل USB کاپی کنیم و ببرم اینستالیشن انجام بدم. این بود دوستای عزیز طریقه اینستالیشن و ما کامنتارم در قسمت دیسکریپشن ولدشون میلم. دوستای عزیز خواهش شما داریم که چینل یوتیوب جاغوری تکنولوژی را شما سابسکرایب کنید، ویدیوها را لایک کنید، کامنت بگذارید. سلامت و کامگار و پیروز.